سلام عزیزان دل. سرول ماه شریف رمضان به یک شما مبارک باشد. آرزومند آنم که با آسانی بگذرد. علاوه بر این باید قید کنم که امروز جهان چون یک روزگار بسیار سنگین را پشت سر می نماید و آن را وبای با نام کرونا فرا گرفته است. باید با هم دست به دعا باشیم که این وبا را هر چه زودتر از سر ملت ما و شما، از سر مردم سیاره دور و ناپدید گرداند. الهی تمام آن بیماران، گرفتاران هر چه زودتر شفا یابند و به زندگی روزمره خویش برگردند. راست گپ در حاشیه آن سوال هایی که به من دادند توسط میسنجر بسیار از رفیقانم باید بگویم که من نشون شما در همان حالتی که هستید هستم، ولی امید دارم و انشاءالله روزهای نزد در پیش است. از این خاطر اسباب به دست میگیرم، آهنگ کار میکنم، گرچنده که همچنان در پیشه کنو دو کنه پروژه ما موقوف گذاشته شدند و آن نواربرداری نمیشود، ولی باز هم امید میکنیم که شاید همه این در آینده باز عملی کرده میشوند. حالا باشه سر آهنگی کار دارم، چون در بیرون هوا بارانی است و همین گونه متن پیدا شد با نام باران. گرچنده من ترانه‌های بارانی خیلی زیاد دارم، به هر صورت چون خودم باران رو دوست می‌دارم سر متن شاعری خوشکلام رابی بانو کار کرده ایستادم و یک آهنگ تازه آفریده ایستادم. گرچنده که آهنگ در حالت آماده شوی است، در شکل خام است، هنوز درست چی میگن حل خود را نیافته است، ولی به هر صورت آن را منظور شما میگردانم و قبلا معذرت میخوام اگر هر سکته کاری که از من ایجاز میشه. سربلند و تنصیحت و خانه آباد باشید. باز امشب شهر و بارانیست، باز امشب شهر و بارانیست، گریه هایش گویا پنده است، گریه هایش گویا پنده است، بلکه باران نیست مردم، بلکه باران نیست ای مردم، عشق چشمانی خداوند است، عشق چشمانی خداوند است. باران میزند امشب شهر زیر آب و میماند، باران میزند امشب شهر زیر آب و میماند، لیک درد و باز ای انسان چشم تو در خواب میماند، چشم تو در خواب میماند. باز امشب شهر و بارانیست، گریه هایش گویا پنده است، بلکه باران نیست مردم، عشق چشمانی خداوند است.